دوستان، آموزش امروز کره پروبیوتیک هستش. در کل کره به دو نوع شیرین و ترش دسته‌بندی میشه که باز خود این دو نوع کره انواع مختلفی داره که بعد در حین کار براتون توضیح میدم. کره‌ای که امروز آموزش میدم به اسم کره ترش یا کره دوغی هم معروفه. در ایران کره دوغی یا همون کره محلی سنتی کره هستش که از ماست پرچرب محلی با روش‌های مختلف تخمیر میشه و تهیه میشه. و اما کره ترشی که در اروپا رایج هستش از خامه ترش و تخمیر شده تهیه میشه. کره شیرین هم که اسمش روشه از خامه شیرین یا به ندرت از سرشیر بدون اینکه تخمیر بشه تهیه میشه. برای شروع کار باید خامه تهیه کنید. همیشه میگم از خامه مورد اعتماد و مورد علاقتون استفاده کنید. حالا اگر خامه طبیعی یا ارگانیک باشه که عالیه، ولی اگر هم نبود هیچ اشکالی نداره، به شرطی که مواد اضافه شده نداشته باشه، خامه واقعی باشه. من خودم بیشتر مواقع از خامه خوب ارگانیک سوپرمارکت یا به ندرت از دامداری استفاده می کنم. در تابستون هم که دسترسی بیشتر به شیر خام دارم از خامه شیر خام استفاده می کنم. سبزی که در فیلم می بینید خالواش هستش. من از بچگی این سبزی رو به همین اسم می شناسم. در فرهنگستان زبان فارسی هم به همین اسم نوشته شده. به انگلیسی هم پولیمینت گفته میشه. در بعضی جاها هم دیدم این سبزی رو پونه وحشی معرفی کردم، ولی این درست نیست. این سبزی پونه وحشی کاکوتی نیست. این سبزی خالواش هستش. هم طعمش هم شکل و شمایلش با این سبزی ها فرق داره. اگرچه همه اینها از خانواده نعنا هستن و همشون هم خیلی مفید هستن، ولی خالواش نیستن. در اروپا هم نمیشه خالواش رو مثل سبزی‌های گلدونی دیگه تهیه کرد. اونم به خاطر اینکه اسانس و روغن این گیاه دارای ماده سمی پولگون هستش و در واقع فروشش در مغازه‌های معمولی رایج نیست. اگرچه این سبزی در تمام کشورهای اروپایی وجود داره، ولی در لیست قرمز قرار گرفته و فروش این سبزی در مراکز خرید ممنوعه. بیشترین استفاده هم از این سبزی در صنعت داروسازی و طب میکنن و حتی در عطرسازی و از روغن این گیاه برای ضد عفونی کردن و درمان عفونت ریه استفاده میشه. خوشبختانه کسانی که خارج از ایران زندگی میکنن میتونن این سبزی رو تهیه کنن. من خودم از آمازون بوته این گیاه رو تهیه کردم. براتون توضیحات کامل رو مینویسم تا شما هم بتونید این سبزی رو تهیه کنید. دلیل استفاده من از این سبزی خواص ضد عفونی کننده، عطر بی‌نظیر و آنتی اکسیدان و مواد معدنی به اضافه صدها خواص دیگه هستش که خوب خودتون هم در مورد خواص بی‌نظیر و دارویی این گیاه مطالعه کنید. اگر هم به این سبزی دسترسی نداشتید میتونید از نعنا، مخصوصا نعنا فلفلی، پپرمینت و یا کاکوتی هم از یکی از سبزی‌های بی‌نظیر هستش. خواص دارویی خیلی زیادی داره. من فقط برای اینکه خواص پروبیوتیکی این کره رو بالا ببرم از این سبزی دارویی استفاده میکنم. به خامه مقداری ماست پروبیوتیک اضافه میشه. لینک ماست پروبیوتیک رو براتون میذارم. کسانی که حتی کیفی در منزل دارن میتونن به خامه اضافه کنن، یا حتی یک ماست محلی خوب و خونگی هم دارن میتونن به خامه اضافه کنن. هدف بالا بردن هرچه بیشتر باکتری های مفید هستش، چون که این باکتری ها در این کره به زندگی ادامه میدن و هرچه تعدادشون بیشتر بشه خواص و کیفیت این کره بالا میره. خامه باید برای تخمیر در جای گرم گذاشته بشه به مدت 48 ساعت. خیلی از شماها ترفند کلمن و کیسه آب گرم رو میدونید. سعی کنید در این 48 ساعت مکان گرم باشه. 36 37 درجه خوبه. نگران خراب شدن خامه هم نباشید.
ماست باعث ترش شدن خامه میشه و خالواش یا نعنا هم این محیط رو تضمین میکنه. حتی اگر این سبزی ها هم داخلش نبود هیچ اتفاق بدی نمیفته. ببینید هدف ما تخمیر طولانی هستش. این تخمیر طولانی هستش که باعث میشه لاکتوز و یا همون قند لبنیات تا حد ممکن پایین بیاد. یادتون باشه فقط شما خودتون میتونید یک محصول تخمیری و پروبیوتیک و با کیفیت رو در منزل تهیه کنید، وگرنه ماست، کره، پنیر پروبیوتیکی مغازه‌ای فقط اسمش روشه. شما از مواد واقعی داخل اون محصول چیزی نمیدونید. پس این زمان رو بدید تا باکتریا تعدادشون هرچه بیشتر بشه. بعد از 48 ساعت به مدت 24 ساعت یا حتی 48 ساعت داخل یخچال بذارید تا کاملا سرد بشه. در یخچال هم یک تخمیر ضعیفتر شکل میگیره. قبل از زدن خامه، خالواش یا نعنا رو از داخل ظرف در بیارید. برای گرفتن کره از خامه با در نظر گرفتن مقدار خامه دستگاه‌های زیادی وجود داره. شما میتونید این دستگاه‌ها رو در فیلم‌های قبلی من ببینید. ساده ترین دستگاه میتونه همزن یا گوشت‌کوب برقی که خب این دستگاه‌ها بیشتر در دسترس هستش میشه استفاده کرد. هیچ مشکلی هم نیست. شاید کمی در کیفیت کره تاثیر بذاره ولی در نهایت کره تخمیری خوشمزه به دست میاد. این دستگاهی که من استفاده میکنم قدیمی هستش ولی همین دستگاه به همین شکل با همین سیستم در آمازون فروخته میشه. حالا دیگه فقط باید هم زده بشه، اونم یک هم زدن طولانی. حالا اگر چند تا دست کمکی هم باشه که خیلی عالی میشه. من سعی کردم تمام مراحل رو بهتون نشون بدم. خوبی این دستگاه اینه که وقتی کره کاملا از دوغ جدا میشه چرخ دستی به سختی میچرخه. کسانی هم که از همزن استفاده میکنن متوجه میشن کره یک دفعه از دوغش جدا میشه. با گوشت‌کوب برقی هم همین اتفاق میفته. این قسمت بهترین قسمت کار هستش. نشون میده که کره کم کم داره آماده میشه. حتما از قبل چند تا بطری آب در یخچال بذارید چون برای شستشوی کره به آب سرد نیاز داریم. سعی کنید آب بدون کلر باشه. میدونید وقتی به آب استخر کلر میزنن برای از بین بردن باکتری ها و قارچ ها. حالا ما این همه زحمت کشیدیم در این کره رو تخمیر کردیم، حالا قارچ ها و باکتری ها بخواد با کلر از بین بره. پس از یک آب آشامیدنی خوب استفاده کنید. حتما باید کره در آب سرد خوب مالش داده بشه تا اون دوغ و آب اضافه از کره خارج بشه، شکلش هم یک نواخت بشه و مدت عمر کره هم طولانی تر میشه با این کار. اینم بگم طعم خالواش و نعنا در کره خیلی قوی نیست. در آخر یک عطر و طعم بی‌نظیر به این کره میده. حالا درست اسم این کره ترشه ولی باز به اون معنا نیست که این کره خیلی ترش باشه. فقط یه ترشی ملایمی داره که یک کوچولو طعمش با کره شیرین معمولی صبحونه متفاوته. اون چیزی که این کره رو خیلی متفاوت میکنه خوش هضم بودن این کره هستش. میدونید وقتی به شما میگم یک تخمیر واقعی رو همیشه شما میتونید خودتون در منزل انجام بدید، به خاطر این هستش که بیشتر کره های تخمیری صنعتی با اسید لاکتیک مایع یا اسید لاکتیک پودری تخمیر میشه. کره اسیدی میشه ولی شما هم باور نمیتونید بکنید که این کره بخواد باکتری و یا قارچ زنده‌ای داشته باشه. حالا اگر یک کره تخمیری واقعی هم بشه تهیه کرد که معمولاً فرانسوی ها در تخمیر این نوع کره ها زبان زد هستن، در بسته بندی های کوچیک با قیمت های خیلی بزرگ میشه تهیه کرد. ولی امروز شما یک کره پروبیوتیک خیلی عالی رو یاد گرفتید که حتی اگر یک تیکه از این کره رو شما به شیر اضافه کنید، یعنی شیر رو مایع بزنید با این کره، شیر شما تخمیر میشه. اونم به خاطر وجود باکتریای مفید این کره هستش. خب حالا رسیدیم به مرحله شستشو و مالش دادن کره که باید سعی کنیم تا حد امکان تمام دوغ یا آب رو از کره در بیاریم. امکان داره تا 3 بار
این کار رو انجام بدیم. در آخر باید یک آب زلال در داخل کاسه باقی بمونه. اگر کره از ماست تهیه بشه، کار شستشوی کره خیلی بیشتر طول میکشه چون دوغ بیشتری داخل کره هستش. اگر کره از سرشیر تهیه بشه، دوغ کمتری داره، کره خالص‌تره، کار شستشو کمتر طول میکشه و این کره ما بین این دوتاست. از خامه تهیه شده، شاید تا 3 بار طول بکشه یا 4 بار. همونطور که گفتم باید در آخر آب کاملا زلال باشه. اون موقع کره آماده شده. دوغ این کره بی نهایت خوشمزه است، ترش، خوش عطر. حالا اگر با این دوغ کشک درست بشه که دیگه میشه تاج سر همه کشک‌های بازاری. در آینده تهیه کشک رو هم براتون میذارم. حتی بهتون یاد میدم که کشک رو مثل کشک‌های مایع بازاری بتونید کنسرو کنید و به مدت طولانی نگهداری کنید. میدونید کشک‌های خشک همیشه باید از قبل برنامه‌ریزی بشه، آماده بشه و اون خرد کردنش خودش کلی دردسر داره. ولی وقتی کشک مایع در دسترس باشه، وقتی که حواس کشک بادمجون یا کله جوش کردید، فقط در شیشه رو باز میکنید و گرم میکنید و استفاده میکنید. من گاهی اوقات کشک رو روی نون نازک مثل نون لواش به شکل پیتزا با کمی ادویه مخلوط میکنم، روی نون میذارم و گریل میکنم. طعمش فوق‌العاده میشه. یا حتی به شکل پنیر هم میشه استفاده کرد، روی نون توست با کمی روغن زیتون، طعمش عالی میشه. آب داخل کاسه کاملا زلال شده، کره آماده است. فقط کره باید قبل از اینکه شکل داده بشه مدتی داخل یخچال گذاشته بشه تا کار راحت تر انجام بشه. شما میتونید کره رو به هر شکلی که دوست دارید در بیارید. ساده ترینش اینه که به کمک 2 تا کاردک به کره شکل بدید. من سعی کردم کره رو با ابزاری که شاید برای شما ناشنا باشه درست کنم. اگر بهتون بگم سخت‌ترین قسمت کار همینجاست، دروغ نگفتم، چون شکل دادن با این ابزار چوبی حتی اگر ساده هم به نظر بیاد کار راحتی نیست، مخصوصا در تابستون. چون اگر خوب کره رو فشار ندید، جای خالی داخل کره بمونه، شکل کره بد در میاد. وقتی هم که میخواید دوباره شکل بدید، کره نرم شده، شکلش بدتر از اولش در میاد. این قالب ها قبل از استفاده باید برای مدت کوتاهی در آب گذاشته بشه. شما میتونید این قالب ها رو به شکل های مختلف در اندازه های کوچیک و بزرگ آنلاین تهیه کنید. حتی اگه دسترسی به این قالب ها هم نداشتید، خانم های ایرانی خیلی هنرمند هستن، میتونن یه نقش و نگارهایی روی کره در بیارن. مهم طعم این کره هستش که ما داریم. من هیچ وقت به کل کره نمک نمیزنم، فقط به مقداری از کره که بخوام نمکی باشه نمک میزنم. از نمک سنگ نمک با کیفیت بدون یود استفاده میکنم. اگر دوست نداشتید که هیچ، میتونید از نمک استفاده نکنید. مقدار خامه در نهایت کره من زیاد بود. در آخر بعد از آماده شدن کره ها رو وکیوم کردم. اینطوری میشه به مدت خیلی طولانی کره رو در یخچال نگهداری کرد. ولی شما اگر به مقدار کم درست کردید، میتونید کره رو در کاغذهای کیک‌پزی یا کاغذهای مخصوص کره و پنیر بپیچید و در یخچال نگهداری کنید. این کره به خاطر اینکه تخمیر شده به مدت خیلی طولانی در یخچال قابل نگهداری هستش و همینطور روز به روز هم خوشمزه تر میشه. دوستان، میدونستید برگ انگور تازه خواص خیلی زیادی داره؟ علاوه بر ویتامین ها و مواد معدنی و آنتی اکسیدان ها، خواص ضد باکتریایی و ضد میکروبی داره. غنی از ویتامین C و آهن هستش. سیستم ایمنی بدن رو بالا میبره. من برای نگهداری بعضی از پنیرها، برای کهنه کردن بعضی از پنیرها از خواص ضد باکتری و ویتامین های این برگ خیلی استفاده میکنم. اگر شما هم در فصلش به برگ تازه دسترسی داشتید، کره رو لای برگ انگور
بپیچید، خواص پروبیوتیکی رو در کره بیشتر میکنید. حتی برگ انگور کمی از طعم خودش رو به پنیر یا کره منتقل میکنه. اینجا کره سفالی برای نگهداری کره در خارج از یخچال هستش که در واقع یک محیط خنک رو برای کره درست میکنه. برای کسانی که همیشه دوست دارن کره نرم در دسترس داشته باشن و مجبور نباشن کره سفت رو روی نون بمالن خیلی به درد بخوره. میدونید همیشه پنیر و کره قبل از خوردن باید مدتی قبل از یخچال در آورده بشه تا بتونه اون طعم و عطر واقعی خودش رو نشون بده. دیگه اینطوری هم کره نرم میمونه و هم عطر و طعمش رو داره، ولی در عین حال سالم و تازه میمونه. اول باید کاسه رویی رو با کره پر کنید، بعد در کاسه زیری آب سرد بریزید و کاسه رویی رو روی کاسه آب قرار بدید و هر 2 یا 3 روز آب قبلی رو دور بریزید، مجدد با آب سرد پر کنید. اینطوری کره تر و تازه و نرم میمونه و خراب هم نمیشه. در واقع کار یه یخچال کوچیک رو انجام میده. این هم از تهیه کره تخمیری و پروبیوتیک در منزل که من سعی کردم به بهترین نحو بهتون آموزش بدم. تا بعد.